زمان از بیماری خسته از بیماری هستم شاید در یا میکروفون هم دست وقتی موضوع شاید از دوره معاون جهانی هم شد حتی ما هیپنوزه ما این موسیقی سر کردیم بعد همین کارهای خود ما و دیگر مشغول شدیم با اورولوژی گرده اکسای گرده سنگدیار کارهای علمی کاری و کار کردیم لیکن در دام همین 40 سال 50 سال کار میکنیم همه درس من در خاطرم که همین اگر کسال بهتر شنا خواهید اگر و کسال باید شما دوره که نقض نمیشه اگر با دوره با اوکول و با همیسون نقض میشه یا 1000 سال باز تا بکنم یکم کسال بهتر نشده است یکم کسال یکم دکتر تاور کرد نتوانسته است کسال باید خودش تاور کرد درست بگیرد ما همین ما اساسای ما همین گرفتیم همین استفاده بریم حاضر هم در اساسیت ما همین استفاده بریم پرینسیپای اساسی باشد من میخواستم در اینجا سخن گفتن یا گفتن خیلی یا گفتن ممکن تبریک کردن ممکن لیکن من میخواستم یکون سخن یا هم که اکن نگویم که همین بزرگی همین شخصیت نزد شما کشالت کرد ما همین آدم های بزرگ در امریکا در انگلیس در روسیه میکنیم همین بزرگای اصل بزرگای همین در همین تایستان هستن من این ملاحظه دارم که از بزرگان ملت ما فخر ملت تاج میباشیم ما باید همین فهمیدیم ما باید همین در همین گفتن از این ما فخر کردم در حقیقت که همین از بین ما همین آدم های بزرگ برآمده هستند ما یک جوره ما لایق ناتکرار میگوید که همین بزرگان را بزرگان دیگر پایان نمیدونند ما اگر یک کس بزرگ کنیم یک کس باز چندی بزرگای دیگر تولید میکنه با بزرگای دیگر پیدا میکنه برای که پیروای این کس شاگردای این کس کار این کس دام میکنه هستند همین کس میفهمه کار میکنه مثلا که در جامعه همین در نظر گیرن که اگر شما خواهید که طبیب خوب شوید شما فقط اگر با بابی داروی و بابی این چکچکات در نشدن در دیگر راههای دیگری تابع راههایی که من راههای نفسی هست تابع آب هست دیگر هست تابع ذهنی هست فکر عقلی انسان استفاده کار فهم نمیکنه انمی های استفاده بره که سوالت خواهد کنه ما بسیار وقت همین کارهای طیبای نادیده میگیریم برای مردم ما هم خیلی اختصاص دارد آب داری حوالی قدر ندارد لیکن همین من حساب میکنم که موضوع یعنی یک نهر باشند یک نهر پرتلاطم که همین نهر آب همین نهر ممکن هزارهای ده ها هزار آدم ها شفا یافتگی همین بهره بردگی این کسان نه فقط تاجیکستان این کسان در همه جهان میشناسند در روسیه میشناسند بیرون عرصه در اروپا میشناسند در مملکت‌های دیگر میشناسند اعتراف میکنند ما هم باید همین اعتراف کنیم در کار چون از آن که مثلا یک دوست ما رفیق ما همکار ما اگر بزرگ شدن اگر اعضای ما فخر میکنم فقط که همین آدم من که دوستی دارد همراه ما است من میخوام برای شما عمری دراز بیدرد عمرتان بیدرد باشد روزگارتان بیگرد باشد میخوام که همین شما به هم وقت کلی گفتگو باشد همه همین یک اسراری نو بیایید و بولم نوشید همین با فایده و مردم ما خدمت برای همین عمرتان دراز باشد هم چخیلی که شما برای دیگران بخواهید 120 عمر آدم بخواهید یه پرورده خود شما همه خیلی عمر که ما همراه شما باشیم